ایالات متحده آمریکا شب گذشته حملات گسترده‌ای رو علیه حوثی‌های یمن آغاز کرد و به گفته سنتکام جنگنده‌های ناو آمریکایی که در دریای سرخ مستقره به شنبه شب مواضع حوثی‌ها رو هدف حمله خودشون قرار دادن. این حملات پایگاه‌های پرتاب موشک، رادارها و سامانه‌های دفاعی حوثی‌ها رو در صنعا و مناطق اطراف اون مورد هدف قرار داده. رویترز گزارش داده که 31 نفر در جریان این حملات، دست کم 31 نفر کشته شدند و هدف آمریکا از این حملات به گفته مقامات این کشور نابود کردن زیرساخت‌های نظامی و بازگردوندن آزادی ناوبری در مسیرهای بین المللی. این حملات در واکنش به تهدیدات حوثی‌ها برای از سرگیری حمله به کشتی‌ها انجام شده. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا که خودش هم در اتاق عملیات یا فرماندهی عملیات دیشب حضور داشته، در پیامی در شبکه‌های اجتماعی تأکید کرده که نیروهای آمریکایی در حال هدف قرار دادن پایگاه‌ها، رهبران و دفاع موشکی حوثی‌ها هستند تا امنیت ناوگان دریایی، هوایی و تجاری آمریکا رو تأمین کنند. او تأکید کرده که او حوثی‌ها رو در از تروریست‌های تحت حمایت جمهوری اسلامی خونده و جمهوری اسلامی رو هم تهدید کرده که هرچه زودتر از حوثی‌ها حمایتش رو متوقف کنه و گفته اگر که حمایتش رو از حوثی‌ها متوقف نکنه مسئولیت عواقبش بر عهده خود جمهوری اسلامی است. دونالد ترامپ همچنین گفته در صورت ادامه حملات حوثی‌های یمنی آمریکا از نیروهای مرگبار و قاطع خودش استفاده خواهد کرد. وزیر دفاع آمریکا پیت هگست هم بازنشر پیام دونالد ترامپ که گفته بود اگر جمهوری اسلامی حمایت از حوثی‌ها رو ادامه بده کاملا مسئول عواقب اون خواهد بود، تأکید کرده که حمله حوثی‌ها به کشتی‌ها، هواپیماها و سربازان آمریکایی تحمل نخواهد شد. البته فکر کنم ما باید تصویر بعدی رو با هم ببینیم دوستان اگر که زحمت بکشن. و جمهوری اسلامی رو به عنوان حامی این گروه گفته که آمریکا تحت نظر قرار داده. مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا هم اعلام کرده که ایالات متحده حوثی‌ها رو پاسخگو خواهد کرد. اما در تهران مقامات جمهوری اسلامی این حملات رو محکوم کردن. عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی در واکنش به این اقدام آمریکا در یک پیام در حساب کاربری خودش در شبکه اکس نوشته دولت ایالات متحده هیچ گونه اختیار و حقی برای دیکته کردن سیاست خارجی جمهوری اسلامی نداره. اون دوران سال 1357 به پایان رسید. عراقچی همچنین مدعی شده که بایدن سال گذشته 23 میلیارد دلار بی سابقه رو به اسرائیل که ایشون یک رژیم نسل کش معرفیش کرده پرداخت کرده و تأکید کرده که آمریکا مسئول کشته شدن بیش از 60,000 فلسطینیه. عراقچی در ادامه واشنگتن رو به حمایت از نسل کشی و تروریسم که ایشون مدعی اسرائیل انجام داده متهم کرده و خواستار توقف کشتن مردم یمن شده. حسین سلامی فرمانده کل سپاه هم داشته سخنرانی میکرده در ارتباط با عملیات حوثی‌ها یا تهدید حمله حوثی‌ها هم گفته که حوثی‌ها خودشون تصمیم میگیرن، ما اصلا با اونا هیچ رابطه‌ای نداریم و تهدید کرده که جمهوری اسلامی به هر گونه تهدیدی که بر علیهش بشه قاطعانه پاسخ خواهد داد. بشنویم صحبت سلامی رو. رئیس جمهور آمریکا عملیاتی که یمنی‌ها انصارالله یمن انجام می‌دهد را به نوعی به جمهوری اسلامی ایران منتسب کرد و به ملت ایران هشدار داد که از حمایت از انصارالله دست بردارند. ما همیشه اعلام کرده ایم یمنی‌ها یک ملت مستقل و آزاد در سرزمین خود هستند. آنها دارای سیاست مستقل ملی هستند. جمهوری اسلامی ایران نقشی در تنظیم سیاست‌های ملی یا عملیاتی هیچ جریانی از جبهه مقاومت از جمله انصارالله یمن ندارد.
ما به عنوان جمهوری اسلامی ایران هر کجا و هرگاه عمل کنیم واضح و آشکار مسئولیت آن را به عهده می‌گیریم. ما هر تهدیدی را اگر جنبه عملی به خود بگیرد با واکنشی سرسختانه و قاطع و ویرانگر جواب خواهیم داد. ما با وحدت تحت هدایت بله، این حملات داره در حالی انجام میشه که دولت ترامپ فشارها رو بر جمهوری اسلامی بیشتر کرده. من یادم رفت که این نکته رو میگم که لاوروف وزیر خارجه روسیه هم دیشب این حملات رو از آمریکا خواسته بوده که سریع متوقف کنه، در صورتی که واشنگتن تاکید کرده این عملیات نظامی ادامه پیدا میکنه تا امنیت دریانوردی در منطقه برقرار بشه. اما این حملات در شرایطی داره صورت میگیره که آمریکا فشارهای خودش رو بر جمهوری اسلامی افزایش داده و اعلام کرده که حاکمان تهران تنها دو راه دارن، یا مذاکره یا اقدام نظامی. از طرفی دولت آمریکا حوثی‌ها رو دوباره به عنوان یک سازمان تروریستی معرفی کرده و رویکردی که نسبت به این سازمان یا به این گروه شبه نظامی در پیش گرفته یک رویکرد نسبت به گذشته تهاجمی‌تر هست. هنوز گزارشی از حمله حوثی‌ها یا حمله جدید حوثی‌ها منتشر نشده، اما این گروه تهدید کرده که در واکنش به محاصره غزه توسط اسرائیل حملات خودش رو به کشتی‌های اسرائیلی در نزدیکی یمن ادامه خواهد داد. ما برای اینکه بیشتر فضا رو بشکافیم دعوت کردم از جای جاناتان سایه، کارشناس و تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها که همراه ما باشند. درود بر شما آقای سایه. آیا مدل هدفمند حمله آمریکا به حوثی‌های یمن رو میشه یک نوع تمرین برای تمرین نظامی برای حمله احتمالی به جمهوری اسلامی قلمداد کرد؟ بله میشه. دو تا نکته اساسی در این حملات اخیر وجود داشت که باید اونها رو تحلیل بکنیم. نکته اول اینه که این حمله اخیرانه پیشگیرانه بود و در مثل بقیه حملاتی که امریکا انجام میداد در زمان بایدن واکنشی نبود. این نشانگر اینه که جمهوری اسلامی رو هم بعدش تهدید کردن و گفتن که در واقع حمله به مواضع جمهوری اسلامی هم امکان پذیره به صورت غیر مستقیم. نکته دوم که خیلی حتی اساسی تر هست این که نه تنها مواضع حوثی‌ها بلکه سرانشون ها انبار موشکیشون رو و پرتابگرانشون هم هدف قرار دادن. این نشانگر اینه که اگر در صورت رویایی مستقیم بین تهران و واشنگتن اهداف نظامی فقط محدود به پایگاه هسته‌ای نخواهند بود و احتمالاً نقاط مختلف مثل پایگاه‌های هوافضای سپاه هم در بر می‌گیرند. البته این دفعه اول هم نیست. تهدید اصلی وقتی بود که اسرائیل تونست به صورت 5000 کیلومتر از تل‌آویو به شاهرود برسه و پایگاه هوافضای اونجا رو هدف قرار بده. حالا حوثی‌ها که نزدیکتر هم هستن به اسرائیل و توانایی اون رو هم داشته. برای همین مورد خیلی جالبی برای تحلیل حمله و عملیات نظامی مشترک بین واشنگتن و اسرائیل هست. آقای اسرائیل، خیلی هم معتقدن که آمریکا به همراه اسرائیل دارن کم کم گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی رو از میدون به در میکنن. اصطلاحی هم دارن میگن پاهای اختاپوس رو قطع کردن، حالا رسیدن به میانه بدن اختاپوس که همین حوثی‌های یمن هستن. آیا این دو دارن فکر میکنن به این که به سر اختاپوس برسن؟ دراز مدت احتمالاً برنامه این هست. فعلا اهداف اخیر یک تهدید بود، دو برای یک در واقع کوتاه مدت برای تعزیف حوثی‌ها به صورت تاکتیکی بود که به دولت اصلی یمن این قابلیت رو بده که بیشتر بتونه حوثی‌ها رو از نظر نظامی تضعیف کنه و در واقع به عقب برونه. ولی دراز مدت بخوایم بهش نگاه کنیم طبعا یک تهدیدی برای ایرانه، اما فعلا تا حدی زوده. توپ تو زمین ایرانه و هنوز هم اخبار ضد و نقیض میرسه از جمهوری اسلامی که آیا تمایل دارن به مذاکره و حاضرن چه امتیازهایی به غرب بدن و بالعکس. برای همین دراز مدت باید ببینیم هدف چیه. احتمالاً تفاوت اصلی بین حمله نظامی علیه حوثی‌ها و جمهوری اسلامی نیاز به یک ائتلاف نظامیه که بهش بتونه بیشتر مشروعیت بین‌المللی ببخشه. در صورت هدف نظامی به ایران همونطور هم که گفتیم فقط حمله ها احتمالاً محدود نخواهد به مقرهای هسته‌ای. برای همین که حمله رو بخوان گسترده‌تر هم بکنن عملیات نظامی یک شبه نیست و احتمالاً یک کارزار نظامی علیه جمهوری اسلامی خواهد بود.
آقای عیسایی، ما واکنش مقامات تهران رو هم داریم می‌بینیم. مثلا حسین سلامی اومد امروز اعلام کرد، در اصل دیروز اعلام کرد که ما هیچ ارتباطی با حوثی‌ها نداریم، اونا خودشون برای خودشون تصمیم میگیرن. همونطوری هم که در صحبتاش دیدیم در ویدیو که داشت صحبت میکرد. یا مثلا باقی مقامات جمهوری اسلامی که اونها به نوعی ارتباط خودشون، ارتباط مستقیم خودشون رو با گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی رد میکنن. آیا این دست صحبت‌های مقامات جمهوری اسلامی میتونه کمک کنه بهشون که حداقل از این حمله نظامی که احتمالش هست و احتمالش هم به قول شما خیلی بالاست فرار بکنن، راه فراری براشون میذاره؟ زمان ترامپ دوره اول در سال 2016 کابینه ترامپ آشکارا اعلام کرد که دستگاه دیپلماسی جمهوری اسلامی نشانگر سیاست‌هاشون نبوده و نخواهد بود. برای همین دیدگاه ترامپ اینه که ایران رو بر اساس اعمالش قضاوت میکنه، نه بر اساس سخنانی که از این سران میاد. و حقایق هم روی زمین این قضیه رو نشون داده که جمهوری اسلامی همواره نه فقط تسلیحات بلکه موشک هم برای حوثی‌ها احضار میکنه و تا حدی هم براشون تعیین تکلیف هم میکنه که چه اهدافی در چه زمانی هدف قرار بدن. مثلا وقتی که حوثی‌ها از حمله به مواضع و در واقع کشتی‌های چینی اجتناب کردن، نشانگر این بود که این پیام از تهران رسیده بود که به چینی‌ها حمله نکنید. برای همین پیام رو از ایران میگیرن و فهم نظامی آمریکا هم بر اساس همین واقعه هستش که گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در واقع دست‌های جمهوری اسلامی هستند و یک سازمان مستقل نیستن. این یک سیاست واقعا تهران بوده همیشه و دراز مدت هم تا حدی میتونیم این دستا رو قطع بکنیم، ولی تا وقتی که سر مار یا اختاپوس در تهران وجود داره، این گروه‌ها میتونن تهدیدی برای نه فقط امریکا و اسرائیل بلکه اقتصاد بین‌المللی باشن. خبر فوری هم رسیده حوثی‌های یمن لحظاتی قبل ادعا کردن که ناو هواپیمابر آمریکایی ترومن رو هدف قرار دادن. آیا این میتونه تشدید بکنه درگیری‌ها رو؟ خیلی کوتاه اگر پاسخ بدید ممنون میشم. یک واقعا خطای کاربردی حوثی‌ها این بود که برخلاف حماس و حزب الله فقط بر علیه اسرائیل اقدام بین‌المللی نکردند و بر مواضع کشتیرانی و خود مواضع نظامی آمریکا حمله‌هاشون تشدید بخشیدن و دراز مدت براشون خیلی گران خواهد تمام شد. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر امشب، جناب سایه، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی. سپاسگزارم. سپاس از شما. بله، واقعا ساعت‌ها و روزهای پر التهابی هست در خاورمیانه و باید دید چه میشه کرد، چه میشه و چه اتفاقهایی پیش رومون قرار خواهد